ماشته درست گیری؟ لابد بمیسته گیری فقط همین استارتشون رو؟ همه گاز هم خب ماشتی که سری بعد راضی باش؟ خداش بابا راش کن؟ نه را شهر کن را شهر کن؟ را تعریف داشت ايه سيدنا أنا أبغى أخذ البيع. سيكي لنا. يوم الشهر جديد كيف تجيبوا خبرة؟ باقي مسافر إن شاء الله. يا الرودم جاء. أسلامك بداية. بس ذلك. جمال جميع واسع. امروز می‌بینید فاطمه چه برو یه باقی برای یه اتاق درست که خواهم رو بمونه. مالکش نه. مالکش نیست. اگر باقی برای خدا داشت. درس خالی زیاده که باید برادری کنم. همون هم فکر کنم با کار کنم. بیا. با سنگ باقش یه پول. ولی خب زیاد نرمالی باید درستش کنم. ما یه توی هم درست کردم سشانه من برده بیتم. من بردم خاطر یک قرده لکن نمیدین دوباره چیدیم برده دست شده باش مایا باید برای گوشی با باجی نبیم لنا نه. علی والله خفف نه از تردار دادن یا نه؟ نده یاره. نشانده بیه شو وارد کنم من نه باقی باقی. که کار انجام نه داده ما فهمیدیم. حقیقت خسته وارد شو بیار بابا. بیشترش نمونده. من بدبختی و بانو نه اون مالی نه از جان نکنه. كلمة كيف کیه؟ فاطمه لباس کارت من نمی کو؟ لنا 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 مامانی ما سلام چطوری خوبی؟ اولت سلامتی خوبی بیکمه؟ شما نمیاد نه خدا سلامتی چطوری اشقر خوبی؟ که بایی؟ هیا خبری یه چی بدوی؟ نه نیست ما هم متعبد بدنی بیازیم صبح هم کشیم صبح خیلی شام؟ ما بیا خوبی مامانی؟ چه خبر چی کنی؟ قربونه سلامت ما نه رایبم تربیت بدنی یه مشکلی سی پیشون چطوری؟ اوله قربونه خدا راشه مشکل هر کی حالا اومه قربونه سلامت بابا سیشن نه ما خون نی مال یه پیاییه قوه اردلان داری گاقل نگفتی که ارزا داری این اسمش چونه؟ همین باغ کونه دام گو یکم اینش کار بکن همین باغداری بکن پاکنی بکن هر ازشون بکن سم بزایی چیه تا باغ کو خب باغ هم نیستن نه این خرابه ایه با باغش کنی هی دارم یه توی بینش درست کنم خیلی به تو مان میرسه یه اونی هم ورد یه اونی هم ورد دادن برنمانش حالا یه دستور آشپزی بیار داره اصافیشی کنم اونش باقی نگوریه سپاسی کنم اون موقع ما رسیم به تو تا اسباب پیشی اتفاقا همین کار کنم لعنت دستی چه خوبی؟ کار رستم ما بریم جلو ده پتیلن باز نشستی اصلا کشی خوابه رای نومه الان بعد از این سالومه نیدونی دیتی کنه دیتی میکنه گیف فقط من سه اصلا ازنان نوخت این راشن رو کنم مامان دایره دیدی؟ خوشحال شدی اومده؟ اسمش چنه؟ از چه؟ اسم دایی چنه؟ از دایی چیه؟ بگو مامان اون کیه؟
اون مهاجرانه و این کیه؟ اون دایی شهرام این دایی حسینه میخوری؟ لطه دواره چیه خیلی؟ چی میخوای؟ بودو برو دست. بودو نه دستشویی بابا بخی برو دستشی بابا خبرت خوبه بابا خبرم سر کن پس صبحونه خوردی؟ صبحونم فهمم تو ندید دیر اومدی سفیده بابا آره گاز ماشین علی خوشی ها درست کنم حالا سیلش کنم به در شواز کنیم امید میرس چه؟ ماشی سی نه با قرآن به سلامتی ماشین چه؟ ماشین اومدی ماشکا کاری نیستیم مبارکتون به شدی به سلامتی انشالله چرخشون ستون به چرخه کلیدش بالا است جدیه؟ لینا ماما میای کمکم اسپرا رو جمع کنی؟ نه چرا نه عزیز دلم آب برات کردم قربونت برم امروز باید بریم مدرسه دیگه اون روز رفته بودی تو دکتر نبردمت الان دیگه باید بریم مامان نه بعد از دیگه خوشحال شد خب گوشی مال مامانش بود با حق نداشت اون کار کنی مامان جان که نمیشه ببره حالا بعضی هم خبر کارت خبر باش بیا گوشتی منه نیدی کنی؟ نه بابا که بیشم این ماشتاقی زنگ کرده الو سلام صبح بخیر یه سرنگ هم بینه برفا بیاری نه دست بابا نه Jadi kita pilih kamu serang dengan ada itu buat seperti kerja. Jadi, mana? Apa itu tidak? Enggak lagi masalah. Ni boleh. Hah? Ni belum ada ya itu buat seperti kerja. Buat. Vê que esse volume. صافی شکلی کرده گیره و شیبان 30 کیلو گاز ثابت باشه مثلا چه بعضی موقع دیدیم سلوت خیلی ثابت نگه داری الان یا کمش کنی یا زیادش کنی یه نوشی کن سلوت سیم ثابت گاز ثابت نگه داره به یه اندازه گاز بکنی نوشی کن سلوت گاز یه وقتی رو برمین آبه
صحبت کن. اوکی؟ خوبی؟ خوشی؟ بدار صبح خمرم با باقصه چه؟ دایی مرمینه خواهی بکنم که این دو تا سوال مرمینه کنم نمیخوام یا؟ باید به خوبه جا خوبونه میبره خب میگه حاجی کن تازه چه اینو به تعویز کودک بزن و بردار خبره؟ نه صبح صبح خبره؟ صبح؟ یه یا نه؟ بابا فاجر نیست خوب که نه میگو بابا یعنی وقتی دار کنم همه چی یعنی مثلا ما همه چی مباهده سر میرسه به خورده کار که میگو فایتر هم نوشت گفت میگو بابا فایتر هم نوشت نه اینجا موجب به اشای گم نه او روز تو کار میسر ما هیچی بره بیایی کنی خستم کردی صحبت کنم و عفاسم بگم که ماشی برداشت اونم دوباره پروشن یا سر ماشی بابا با هم میکنم با هم بشینه کار نداری جانم بابا یه خوب گوجه بنده میسید یا خیلی یه نوع بوندی 6 تا اوسو بیان اینو درست کنم باش دارم خیلی داخل رابطه یه رجیب درد کنه یکم اذیته یا بوسیم یا خوش بابا یکم کنتاک برداشته خیلی زانوالش درد کنه نرم چی کنم سیش بنده خداله در حد امکان هر وقت ایره حسان یه خود کار کنم سیش ولی درو بگم زیاد میرسه اعصابم سیش برده بابامو یه چینه درست کنن یه چینه خراب کنن باز ماشین داره نه یه بار بدش مامان چیه مامان نه
میپوشی میخوای بری مدرسه باید موهاتو شونه کنی برو پیش زندایی بگو موهامو دو گوشی ببن نفیسه آره مامان موافقم بهش بگو موهامو دو گوشی ببن آره مامان بهش بگو مامانم میگه میخوام برم منو بعد از ظهر ببرم مدرسه موهامو دو گوشی ببن برو دورو دیگه چرا نمیذاری؟ چون دردم میکنه درد نمیگیره قربون اون چه شاید قشنگه مامی میخوام برات آشپزی نه اول برو بیا تا بعد اجازه برام ماما برو اون وقت برو پیش مانجا دستگیر بگیر بیا مامانی یکی میخواد بگو مامان دو تا میخواد یا یکی میخواد اگه گفت دوباره بیا برو من دو تا میخواد یا یکی میخواد بی آفرین نخواهد بیرون بگیرم قربون چه چادرم منم میخوام بذارم اینو بده به من به من برو بچه ماما یه زیرش تو کمی آورد یکی فشکم میبود یکی فشکم میکنم آی نه برو یه چیز بیا تا این گوجه رو بذارم واسه بیا رو میشه مامان جون بده بگو دماغش نگاه چجوریه خب نه شده تا کاسیونه با اون کاری که امتحان کنی کار داره هر کارش بشیار یه جامی گوشی یه چیزی اسپورت کرده شه جنی باشه Usara? Usara? maybe نه usara اوسا usara niye gidiyor? Ya mesela rengi zor çıkıyor. Aa bak bunları sen ne öyle گوجه یه چند تا میگه اطفاله ماما دست نزد دست نزد لیلا بیا موهاتو ببندم ولی زنده زینب میاره گفت لیلا زینب گفت لیلا کجاست گفت اینجا نسوز دخترم ها بیا برو سر بردن برو سر بردن واسه تا سرد بشنم بزوی سرده برو به مامان جون بگو مامان جون بیا اگه گوجه باد اینجور نکنه شده تا بده داشت سن بگم بری یه دقیقه خاره بیار مامان که چی خوری پتا؟ علیکی سلام امنه سلامت یه غذا درست یه غذا درست من نی خیلی سرون زنده تا تصمیم بگیرم. زندگی کنی؟ ایران خبر بودی که ما هم قتل آقاسمان نه؟ یا دوی چرت پرتی دوی چرت پرت نیگو چرت پرت تیگی ما اسیش را دوی بیاد آخر در باز به شما میاد کی داره ماست که درواز اونو کی داره ماست که بیاد آخر بری تبریم بیا بلش کن نه بری صبرم سر زندگی بری تبریم بری ما میام با بری با برای دیگه خیلی تری دست سری آدوی
ولش میده زینه به اینو نشان میده همش زینت بیا یه خان کلاق بسنم میفهمی؟ ولش کن ما در باش ببریم همه ماز در موقع باش میشه ماز نه قرار نمیشه یکی بیام ماز خب شاید بروزای وری به تابره میام وری ما بیام کورو خونه زنده کوری به تابره ما نمو ما مثل خونه را جمع کردم خونه را دام و صاحب خونه سیسه ده اصاب کشی که تیگیسه اصاب کشی که ما اصاب کشی که یا با اجازه چیه کار میکنی؟ با اجازه خون وری به تابره میام وری میام وری میام به تابره دست به خیلی وری دست خیر؟ کن چی خیر؟ برو بگه بیکن سام برم بوی نیستم چیه؟ برو برو فقط بوی نیستم نزنینش فقط بوی نیستم فقط بوی نیستم فقط بوی نیستم زندگی تمام درستش کنه. نه امروز Sen de فقط ayağımı çıkart düşmez. نه امروز فقط اومدی خیلی پررودیه. نه یه چند بار مشغول با درخواست سراغ دارم ولی گوش میده اعصابامو خورد میکنه یه بار دیگه بود تا درسته. Çoğu مثل سلام آقا کاری کردی همون روز اول ما هر خوش چیزی پررود بودن اینجا در کوچه فاطمه که درم واسه چه خود ما هوش می‌بازه الان که نمی‌فهمیشه بیام رو شروع. یکی ول کنه بیام رو تمام اصلا تو زنده نوی باید کنی. تمام. حالا پررو یا نیوم نیستم اینطوری لجبازی کنه تقصیر خودته. تقصیر خودته. ما هر چیزی فاطمه رو گوش نگیره من حالا چه زنده داری باید کنی؟ هرچی بشیگم اصلا محل نشیگم تمو به ایور رو بریا اوستری هم نه قربون الان چه کمی بلنده به این بریایی هوا میره بیا موازه دروازه حالا میخوام بگیم سشون گل بازی بیانم بیشتر که هیچی اش نگاه سی داشت خیلی آم خوریه داشت کلوش کار مادره نه داری با دای زندگی کنی یا با خود زندگی خوب مثلا میگه بیا بروزی دارو درست نیست نه امروز تو رو از تو گبه کار کن خود تو برش میکنی فکر ما کاری یا این شدی می فکر بی کسی میفهمم دست باشه خیلی کنم نه بدش کوی چی ترسم را شکایتون نکنه واسه یه نشبهونش بهتره نه فکر نکنم ده بیا علامه با چی کنم واسه نه ده فکر نکنم بیا حالا تا یه هفته دم حکم دادگاه یا برسه تو داغ دستم ده خبری اش نیاد که بگی بیا بخواب ریز دراره ده میتره زنگ داری با پیش زنگ صدا یه قوام اینه ترسام الکی بیا جربه کن دست یا پاش پیش که واسه دوباره مجبور بان برم باش که شانه نبود زندان هرچی درگیر نبودیم بهتره هرچی این کنیم بهتره حالا ما هم خواهی چند روزه اونه تحویل بیام بار کنم برن بیا اونا هم بار کنم ده آدرس من نه فکر نکنم بدونه که ای هم اون رو کار فکر نکنه که بخواه اصاب کشی کنم چون حال نمیچی رایشان هم زیاد تونه درگیرش نکنین همین که فهمی شان دیدین پشتی بسته دستون در نکن در یه جاده این میگه خب ایدون رو فنگ کنه این نکنه که بخوایم باش درگیر رو بگم خدای نکه بخواه شکایتی چی بکنه من ساعت رو بیادم دیم تسرسیاره باید بچه خبره بگی خود نبرده نانم چشونه دعوای کنه سرسیای کنه ها امی ایدی دوباره میبینه نه دوباره ایدی یا هر دمون سرسیای کردن سیتو در نه ده بار آخره نه دام یه میشن تو بیدن نه تا حالا ما ایرون نمیر از رابط ایرون نمیر تا یه متیان ناراتی درو دیدش تا بچهش بارش رفت و چند لقب من دیر مانه زیم بار آخره تا حالا ما ایرون نمیر ناراتی بشی برا بدن درستش چه بار آخر صدا اینا نه تازه گریم زمیش که میساره یه بار ده بیایی رو سرسا کنه دونه چشم من رو بس دادیه جونی فاطمه بیکس کاره ولی نه نه لاشای لاکی دیش آمدیم پشمانه فاطمه نداشت ایدی هر بار دلار کشی کنه زیستی کنه
بارم آخرش بود بخرچه کنه نه ما خیلی هم با خدا دوستش داریم خدای ناشد مخواستم زنگ یاد بزن کن داده این نه دیگه نه چشی نه خود نمیدیم با تیابا حالا بار آخرش من محلی نه جلوش بگیریم دامنا نه ده زنده اینا رو باز کنه خون نیستیش باش نه تلاش بسونه خواب بسونه نه تلاش فرد رسونی باش دهن چند سه شهرام حسین من یه غذا کنم من یه غذا کنم من غذا کنم میتایش لیبا اگه یعنی مامان اینطوری خود بکشم مامان چطور بکشم بکر خواهش کنم خود ماما بکر دار چه فرق داره تو مدونی سی نیستن که میرم مثلا بریم داره ماما بریم داره نتیجه اصلا روشن که میام ویدیو فرقا ما خوب که ما در کار سونه لیتاری آخون که مسلمه و نه هر دومن ایرا در معقومه انسان اونو خوبه انسان امروز نامه اونو خوبه میخواست بیا قرار بی کارت ایدی نه انجام بده من نگرم کم نگرم نیگو کارت کار قرار بی باید کشتونه اینا بگیرونش چرا میمون چی کردم؟ چه بوده دایم؟ روز اول یادته که انگوشت رو بابا از گور آورد دایم؟ گناه داره به چه خویه؟ به وقتی هم داشتی اشکان باید کنم من یه بود سرد داشت آوارد کنم بوکی بود سفره کنی بابا یه سبزی هم دیگه بالای ما ساعت 3 بابا رو مدرسه خب ساعت 3 بابا میکنم چه درس میری کنیم بابا؟ نه مریم اینو خواهم بیان